Okay, guys, thank you for joining us this evening. دوستان عزیز ممنون که بعد از اون ملحق شدین. Tonight we're starting our business courses. امشب اون مبحث بیزینسمون رو میخوایم شروع کنیم. And to start, we're starting with the lean business model. برای اینکه شروع بکنیم میخوایم اولین چیزی که مد نظر هست یه کسب و کار ناب رو مد نظر بگیریم. Okay, so have you guys ever heard of the show Shark Tank? آیا کسی از شما عزیزان این سریال شارک تانک رو دیده یا شنیده در رابطه باهاش؟ Shark Tank and Dragon's Den are both like investment capital shows where people pitch an idea to loan sharks. And so that's why they're called like the sharks, like the Shark Tank, because you're going in with the sharks and you're pitching your idea. And so it's just like a tense situation. این دوتا برنامه‌ای رو که مثال زدن برنامه‌ای هست که تو حالا شهرهای بزرگ قسمت‌های معروف شهری اینا رکورد شده یا مطرح شده و داخل اون برنامه این اتفاق میفته که اشخاص اون ایده هاشون رو اعلام میکنن و به همین دلیل اسمش رو گذاشتن شارک تانک. اون یعنی که یه تانکر پر از شارک، اشخاصی که کوسه هستن و شما ایده‌تون رو اعلام میکنین و بررسی میشه. But yeah, so these are the sharks pictured. Barbara, who's in the white skirt, she is like in her mid-70s. She's my favorite. She's really cool. این تصویری که میبینین اشخاصی هستن که شارک هستن، کوسه‌هایی هستن که تو این برنامه شرکت میکنن و اون شخصی که دامن کوتاه داره اگه اشتباه نکنم شخص مورد علاقه گرتاست که تو سن و سال 70 سالگیشه ولی خب خیلی شخصیت جالبی دارن. But yeah, so often what people see or like view or envision like pitching your idea as, or just like what people often see when they watch a show like this is a person pitches their idea for a new invention that's going to revolutionize the world as we know it. معمولا اشخاص وقتی ایده‌ای دارن، نظریه جدیدی دارن اعلام میکنن و تو این برنامه تصور اینه که اون ایده، اون نظریه هایی که دارن، اون ایده هایی که دارن میخواد یه چیز جدیدی رو اختراع کنه یا یه چیز جدیدی رو به جامعه ارائه بده که باعث تغییر داخل تمام قسمت های جوامع دنیا بشه. And then they tell the sharks, it's a great idea. It's the best thing since the iPhone. And you should invest. به فرض مثال میگن آره شارک، این اشخاصی که اینجا هستن به این کوسه ها میگن که این به فرض مثال گوشی آیفون مورد خوبی هست و شما خوبه که تو اون سرمایه گذاری کنید. They then ask for millions of pounds in funding for a certain percent equity in their company. و بعد میان درخواست میدن حالا مبالغ خیلی بالای میلیونی برای بودجه و هزینه های اون شرکتشون. And then the sharks just blindly give them money. و تصور اینه که اون کوسه ها با چشم بسته اون مبالغ رو پرداخت میکنن. Now if that sounds unrealistic or too good to be true, that would be because it is. اگر این مواردی که مطرح شد به نظرتون خیلی غیر واقعی هست یا اینکه خیلی خوبه که بخواد حقیقت داشته باشه، شما درست فکر کردین، چرا که این موارد صحیح نمی باشه، این حقیقت نداره. So there's no such thing as a perfect idea. That's the first misconception. اولین چیزی که باید مد نظر قرار بدیم، چیزی به نام ایدئالی وجود نداره. این اولین اشتباهی که ما همیشه انجام میدیم. The world you live in is constantly changing and adapting, and so will your business idea. دنیایی که شما توی زندگی میکنین دائما در حال تغییره و خودش رو تطبیق میده با شرایط و همینطور بیزنس شما باید اینجوری باشه. And if you need proof of this, just look at the last year alone.
most businesses that had storefronts, and that's how they did a majority of their sales, have had to adapt. و اگه میخواین سندیت این صحبت رو بررسی کنین، همین یک سال گذشته رو مد نظر قرار بدین که به خاطر کووید چه فروشگاهایی مجبور شدن خودشون اون ارائه سرویسشون رو تغییر بدن تا با شرایط همسو بشن. Even like very big and powerful companies like Amazon. Amazon first started as a bookstore. Like it was just a way to get books online and sell books and write books. حتی شرکت‌ها و فروشگاه‌های خیلی بزرگ مثل آمازون وقتی شروع کرد فقط یک کتاب فروشی آنلاین بود، اینترنتی بود، ولی خب مجبور شد یا اینکه به سمتی رفت که خودش رو تطبیق داد. So something I do want you to just remember is like no idea is going to be completely brand new revolutionary. There is nothing new under the sun. اون چیزی رو که باید مد نظر قرار بدین اینه که هیچ ایده جدید و خیلی خاص و تا حالا کشف نشده نیست. هیچ چیزی زیر نور خورشید به قول معروف این نیست که دیده نشده باشه. همه چیز از قبل بوده، ما فقط روش به قول معروف مانور میدیم. Any business that you create is typically building off something that already exists. It's solving an existing problem in a new and different way. معمولا ایده ها و بیزینس هایی که ما شروع میکنیم یا اینکه داریم از قبل وجود داشته و ما میایم کاری که میکنیم اونو تغییر میدیم که اون مشکل رو یه جور دیگه حل کنیم، به یه روش دیگه. So for example, I'm not sure if you've ever used like an Uber or a Lyft. I'm not sure if Lyft is here, but I think Uber is. But they're ride share, like, is it a ride sharing service? It's kind of like a taxi that you pull up on your phone. But it's kind of building off the idea that taxis had, but from using your phone now and just using an app and getting the size vehicle you need and being able to rate the drivers so you don't get a mean taxi driver. Like it built upon all of those things that taxis already do. با عنوان مثال اگه بخوام در نظر بگیریم تاکسی‌ها رو و سرویس‌های خدماتی مربوط بهشون، حالا اوبر رو مثال زدن یا لفت، این سرویس‌هایی هستن که تاکسی ارائه میدن. این روی همون نظریه و ایده قبلی تاکسی بنا شده. تاکسی وجود داشته، تنها چیزایی که اضافه شده اینه که ما الان میتونیم توی اپ بهشون دسترسی داشته باشیم، میتونیم بهشون به قول معروف ریویو بذاریم، اینکه حالا اون بازخورد خودمون رو در ارتباط با راننده تاکسی بذاریم که باعث میشه راننده های حالا بی اخلاق و مشکل ساز کمتر بشه. این تمام این مواردی که ایجاد شده تو این اپ ها بر اساس همون ایده اصلی تاکسی بوده. And then something else I want you to keep in mind is no one in their right mind would ever blindly invest money in an idea alone. You need to have like things to back up your claim. و اون چیزی که همیشه باید مد نظر قرار بدین اینه که هیچ وقت آدم عاقل، آدمی که تو حالت طبیعی خودش هست، با چشم بسته نمیاد روی ایده شما سرمایه گذاری کنه. شما باید برای ایده‌تون یه سری اسناد و مدارک و شواهد داشته باشین که بتونه نشون بده که این ایده کار میکنه، ارزش سرمایه گذاری رو داره. Yeah. Investors want to see that an idea is feasible. They're going to want to see data, they're going to want to see statistics, and they're going to want to see proof from your potential customers. همونجوری که گفتم این اشخاص از شما میخوان که اون سند و مدارک رو ارائه بدین، شواهد رو ارائه بدین که مطمئن بشن این نظریات، این ایده های شما عملی هست و نتیجه مثبت براشون خواهد داشت. And this leads us to the lean startup. و این ما رو میبره به اون شروع یه ایده ناب. So, to sum up the lean startup in one sentence,
The purpose is to fail quickly and cheaply in small ways instead of like failing slowly and expensively over a long period of time. اگه بخوایم یه ایده ناب رو توی جمله توی تیتر بیان کنیم اینه که یه ایده‌ای که خیلی سریع خیلی با هزینه کم بیان میشه بررسی میشه حالا شکست میخوره به جای اینکه توی زمان خیلی طولانی با هزینه‌های گزاف این ایده بررسی بشه و بعد شکست بزرگی همراه داشته باشه. So, fail fast, learn quickly. بله شما اگه سریع شکست بخورین میتونین سریع یاد بگیرین. So, whenever you are coming up with a solution to a problem in a profitable way, you're starting a business. شما هر وقت با یه راه حل برای مشکلی که وجود داره به قول معروف روبرو میشین و اون نظریه رو دارین برای حل اون مشکل این خودش یه شروع بیزینس هست. So, the best way to have an effective business right out of the gate is this. بهترین راهی که شما میتونین یه بیزینس معتبر و مناسب داشته باشین اینه که این موارد رو مد نظر قرار بدین. Okay, the first is to have a problem you are passionate about solving. اولین مورد اینه که مشکلی رو در نظر بگیرین که شما اشتیاق یا تمایل دارین که بخواین حلش کنین. If you're passionate about architecture and building beautiful buildings for people that are new and innovative, that is the problem that you are solving. اگر شما مشتاق هستین حالا تو قسمت معماری بالفرض مثال فعالیت داشته باشین ساختمان‌های جدید بسازین این میتونه برای شما یه مشکل باشه. For me, I'm going to use an example of something I've done in the past. برای من میخوام یه چیزی رو مثال بزنم که خودم در گذشته انجام دادم. A few years ago, I found out I have a gluten allergy. چند سال پیش من متوجه شدم که به گلوتن آلرژی دارم یعنی که حساسیت دارم. And I found that when I go to like social events, people often aren't prepared with food that I can eat. And so I either have to eat beforehand or bring my own snack. و اینو متوجه شدم وقتی که تو جمعای بزرگ میرم جشنی جایی میرم معمولا مردم آماده نیستن که غذایی که من بتونم بخورم به من ارائه بدن یا باید قبل از رفتن غذامو بخورم یا منتظر بمونم بعد از اون یا فقط به قول معروف اسنک چیزای خیلی کوچیک رو مزه کنم. And then that often leads to like an awkward exchange between me and the host or hostess of whatever gathering I'm at, where they're like, oh, I wish I would have known or had snacks that you could eat. Because often they want to be able to give you food. They just don't have food that's safe for you to eat. و این معمولا اولین چیزی هست که حالا یه خورده شرایط سخت میکنه بین من و میزبان که حالا اون اشخاص نمیدونستن که من چه غذایی میتونستم بخورم و اونا میخوان غذا رو تهیه کنن ولی خب ندارن این مشکل ساز میشه. So I was very passionate about solving this problem more than my own solution for it. من خیلی مشتاق بودم که این مشکل رو حل کنم بیشتر از اینکه راه حل خودم رو مد نظر قرار بگیرم. So I, much like Shark Tank, my college that I went to will do elevator pitch competitions. تو اون کالجی که من میرم مثل همون کوسایی که مثال زدیم قسمتی هست که حالا نظریه‌های خودتون رو اعلام میکنین و یه جورایی مسابقه نمیتونم اسمشو بذارم ولی خب رقابت هست. So at that competition, I pitched the idea of coming up with snack boxes for people with lots of different allergies so that they could try a new snack from the box each month and be exposed to new foods that met their allergy needs.
با این ایده من بر اومدم که اون بسته هایی داشته باشیم که توش حالا تنقلات یا قطعات کوچیک حالا از غذاهای مختلف باشه که مردم یا اشخاصی که حساسیت دارن بتونن اونا رو تست کنن و هر ماه اینو تغییر بدیم ببینیم چی جواب میده. Now, while that exposed me to a bunch of different gluten-free foods, it didn't really help the second part of that problem, which was helping hosts and hostesses with having food for their guests. این به من کمک کرد که یه عالمه غذایی گلوتون فری رو پیدا کنم، ولی خب مشکل رو حل نکرد. هدف اصلی این بود که کمک کنیم به میزبانای حالا جشنهای بزرگ که بتونن غذایی برای مهماناشون داشته باشن. As well as after, like when I pitched, one of the judges later, I had asked for feedback, which you should always do. But he had told me, he's like, I really like your idea and I see the need. I just think the solution already exists. وقتی که من نظرم رو اعلام کردم و ایدم رو دادم، از یکی از اون اشخاصی که تصمیم گیرنده بود نظرش رو پرسیدم بعد از برنامه و گفتن اون مشکلی رو که شما مد نظر دارین خیلی خوبه، ولی خب ممکنه راه حل در حال حاضر وجود داشته باشه. So, I mean, you could say in that moment, I failed. تو اون لحظه شاید بگین من احساس خوبی نداشتم، یعنی که Now, the key part to failing and failing well is that you don't get depressed when you do fail. You learn and you try again. این کلید اصلی تو این که شکست بخورین و خوب شکست بخورین اینه که وقتی که حالا شکست میخورین اون روحیتون رو از دست ندین و بتونین به قول معروف دوباره شروع کنین. So I pitched that idea again, but a little differently at a competition called Pittsburgh Startup Weekend, which is like near where I went to university. من این ایده رو دوباره یه جور دیگه توی یه مسابقه دیگه مطرح کردم که مربوط به دانشگاهشون هستش. And at Startup Weekend, you pitch an idea. People, if they like your idea, can help you develop that idea. And then you have 56 hours from when you start your team to like develop it and then pitch it to judges at the end of the weekend. اون حالا مسابقه هفتگی که برگزار میشد اینجوری هست که وقتی شما ایده‌تون رو بیان میکنین، اگر ایده خوبی باشه اشخاصی که مایل باشن بهتون کمک میکنن و 56 ساعت به شما وقت میدن که اون ایده رو با گروه تا یه جایی برسونین. So once I got my team of also all people who had allergies, because they're like, yes, we've experienced this too. And then like at the weekend, they told us they were going to provide food and they actually couldn't provide food for the group of people with allergies. We just started interviewing everybody. و وقتی که ما گروهمون رو تشکیل دادیم که از اشخاصی مثل خودم که گلوتون آلرژی داشتن، حساسیت داشتن تشکیل شده بود، به ما گفتن که برای آخر هفته ما براتون غذا تهیه میکنیم، ولی خب موفق نشدن و ما شروع کردیم مسابقه کردن اشخاص رو. I asked the person who was in charge of planning food for the event, where he had the most problems helping people with allergies, and just asked him what his problems were in serving people who have the need. من از اون شخصی که مسئول غذا بود این سوالو کردم، مسابقه انجام دادم که مشکل اصلی کجاست که حالا برای تهیه غذا برای اشخاصی که آلرژی دارن مشکل اصلی کجا است و شروع کردم سوالایی از این قبیل رو انجام دادن. Now this was pre-COVID, but we went out onto the streets of Pittsburgh and just started asking total strangers, like, what is your biggest pain in, like, if you have an allergy, finding snacks, and if you have friends with allergies, serving them snacks. این قبل از کووید بود، ولی خب تو اون زمان ما رفتیم حتی بعد از اون تو خیابون یا اشخاصی رو که نمیشناختیم بیرون از محیط دانشگاه و شروع کردیم مصاحبه کردن، این که
آره، آیا تا حالا مشکلی با حساسیت غذایی داشتین یا اینکه اشخاصی رو میشناسین که این مشکلات رو داشته بودن و اینکه اگه آره چجوری سعی کردین اون رو برطرف کنین؟ We reached out to teachers who would serve their students snacks. We just sent out virtual surveys through like Google Forms, and by the end of the weekend, we had over 200 people respond to our survey or like that we interviewed on the streets. ما رفتیم حتی از معلمان کمک خواستیم که حالا تغذیه‌های بچه‌ها رو تهیه می‌کردن و یه جمع‌آوری اطلاعات، یه بانک اطلاعاتی طراحی کردیم داخل گوگل و ارسال کردیم برای اشخاص مختلف و با آخر هفته که به قول معروف بازه زمانی ما بود، بیشتر از 200 نفر ما پاسخ دریافت کردیم. And I should reiterate, through the process over the weekend, we tested the solution, we'd adjust it, and then we'd send it back out for more feedback. اینو باید مطرح کنم که هر بار که مسابقه میکردیم اون راه حل، اون مواردی که مطرح میکردن و به قول معروف مد نظر قرار میدادیم و سوالمون رو تغییر میدادیم یا اینکه شیوهمون رو تغییر میدادیم که مرتبط بشیم، همسو بشیم باهاشون. By the end of the weekend, like after the 52 hours, we had started with an idea for just people trying new snacks each month to then evolving it into a snack box. Well, not even necessarily just a snack box, but like an online form that businesses could fill out before an event, lists the number of people they had coming to that event, and then just based off percentages of the American population that have certain allergies, we can include enough snacks to meet those needs in the snack boxes that we provided. و تا آخر اون هفته از یه ایده خیلی ساده و معمولی حالا جعبه غذایی به یه ایده خیلی بزرگ و آنلاین رسیدیم که حالا یه جورایی وبسایتی باشه که قبل از شرکت داخل جشن‌ها یا مراسم خیلی بزرگ اونجا اسم نویسی کنیم، تعداد اشخاص مشخص باشه و با توجه به اون درصد افراد آمریکایی، حالا اشخاصی که شرکت میکنن و حساسیت غذایی دارن، یه سری بسته های غذایی رو از قبل تهیه کنیم که در صورت وجودشون بتونیم بهشون ارائه بدیم. Long story short, we ended up winning second place at Pittsburgh Startup Weekend, which is like an event that's sponsored by Google. بخوام این داستان رو خلاصه کنم، ما شروع کردیم از به قول معروف درجه دوم تو اون مسابقه که از طرف گوگل حمایت میشه و یه چیز خیلی نسبتاً بزرگی هست برای ما. And then later on, a couple weeks later, my college offered to, I'm trying to word this. Like they funded us researching it and helped us with like certain startup things that we needed for it, as well as like we got mentorship from professors and we got to take that as the class for college credit that semester. و این به اینجا ختم شد که ما از طریق اون کالجمون بودجه‌ای دریافت کردیم که اون تحقیقات رو لازم انجام بدیم. به جایی رسید که به عنوان یه کلاس از کلاس‌های کالجمون اینو برامون مد نظر قرار دادن و حالا این خودش اعتبار خیلی بزرگی بوده واسهشون و اینکه بودجه رو دریافت کردن و به یه پروژه کامل تبدیل شد. And then what got even cooler is 6 weeks later, like into the semester, we did kind of get knocked down by COVID coming in and like competitions being canceled. But we applied to over 4 different competitions in a 6-week period with a brand new business idea. و این حتی بهتر شد، ظرف 6 هفته به خاطر کووید اون مسابقات کنسل شد، ولی خب ما به بیش از 4
مسابقه دیگه اومدیم این ایدمون رو ارائه دادیم. But what was super cool, let me go back. We made it into a national business plan competition, and Damon John, who is the shark that is the person in like the blue kind of acid washed denim coat beside Barbara, he's African American. He's like a judge at that competition, and it was really cool that we qualified for it. We didn't actually get to meet him because it was canceled, but it was really cool. به جایی رسید که ما داخل مسابقات سراسری تونستیم وارد بشیم. حالا به خاطر کووید کنسل شد، ولی خب اون قاضی، اون کسی که قرار بود قضاوت کنه ایده ها رو، همین شخصی بود که نشون دادن و این خیلی موفقیت بزرگی بوده براشون. Yeah. So in that whole big old long story, I kind of told you the background behind the startup for the lean launch method. تو این داستانی که من تعریف کردم یه پیش زمینه برای یه ایده ناب براتون مطرح کردم. I think sadly, like a lot of times, most people are like, oh, I'm going to invest in this and this and this because this is what business people do. And it's not actually backed up by research. خیلی وقتا پیش میاد که اشخاص میگن من این کار رو انجام میدم چرا که یه بیزینس این کار رو انجام میده، ولی خب اون اشخاص هیچ وقت نمیان از قبل تحقیقاتشون رو انجام بدن، اطلاعاتشون رو جمع آوری کنن و با یه گنجینه اطلاعاتی پیش برن. And I don't know the statistic exactly, but like I think it's 2/3. I think like 2/3 of businesses fail within like the first 5 years. And then I think like 90% of restaurants fail within 3 years. آمار دقیق نمیتونم بهتون بدم، ولی یه چیز نزدیک 2/3 بیزینس ها شکست میخورن تو 5 سال اول و 2/3 شکست میخورن داخل قسمت غذاخوری ها و یا رستوران ها توی 3 سال اول. So by doing this, you're not eliminating risk for yourself, like financially, but you're definitely lowering the risk. با انجام دادن تحقیقات شما احتمال خطا رو زیاد نمی‌کنین، اتفاقا شما میایین احتمال شکستتون رو کمتر می‌کنین. Because you're not just blindly investing money in a product hoping customers like it. Your customers are actually telling you directly what they want, and you're providing for them based off what they already said they wanted. چرا که با جمع‌آوری اطلاعات شما چشم بسته یه هزینه‌ای نمی‌کنین، حالا با امید اینکه اون استفاده کننده علاقمند باشه، اینکه دوست داشته باشه. شما اگه توجه کنین به اطلاعاتی که بهتون میدن، دقیقاً بهتون میگن چه محصولی میخوان، چه چیزی رو میخوان و شما میتونین بهشون ارائه بدین. So again, the best way to do this is by finding a problem that you're passionate about, because like even though my idea got shot down by my professors initially, because the problem still existed for me and I was really jonesing to solve it, I was willing to keep trying. بهترین راه اینه که مشکلی رو پیدا کنین که شما در رابطه باهاش اون علاقه و اشتیاق رو دارین که حلش کنین. حتی مشکل من، اون ایده‌ای که من داشتم، با وجود این که شکست خورد و استادم اون رو رد کرد توی مرحله از زمان، ولی خب چون من باهاش درگیر بودم، من این اشتیاق رو داشتم که اون رو برطرف کنم. And ultimately, if you're passionate about solving a problem, you'll be able to take feedback and criticism more easily regarding a solution without taking criticism personally. وقتی که شما به حل مشکل علاقه دارین، خیلی راحت‌تر میتونین اون انتقادات، اون نظرات اشخاص رو، اون بازخوردار رو دریافت کنین و کمتر اونو شخصی میگیرین و راحت‌تر میتونین پیش برین و موفق باشین. So class, if we're going to review everything that we've learned up to this point,
Fill quickly, get back up, try again, and then from this, love the problem, not your solution. تا اینجا بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، اول این بود که سریع شکست بخوریم، اون تغییرات لازم رو ایجاد کنیم و اینکه علاقه داشته باشیم به مشکلی میخوایم حل کنیم. Okay, again, back to the whole process. Hypothesize what you think the solution is, and then analyze like what other factors contribute to that problem. Kind of think through all of the different things. و در اینجا بیایم فرضیات رو در نظر بگیریم که حالا مشکل چیه، راه حلش چیه، چجوری ما میتونیم حلش کنیم، از چه طریقایی میتونیم با این مشکل روبرو بشیم. Next, test your hypothesis. And again, do this through making surveys, talking to people out on the streets, making a prototype that can be tested, things like that. بعد از اینکه فرضیات رو داشتیم، بیایم فرضیات خودمون رو تست کنیم، ببینیم جواب میده. برای انجام این کار خیلی خوبه که با دیگران مصاحبه داشته باشیم، نظرسنجی کنیم، حالا جمع‌آوری اطلاعات داشته باشیم و بر اساس اون اطلاعات فرضیه‌مون رو تست کنیم. So I know there is a man at church who is a tailor, but also like a leather worker. شخصی رو میشناسن داخل کلیسای خودمون که حالا کار دوخت انجام میده، ولی خب با چرم هم دستکار داره، میتونه کار کنه. So if your shirt's too like loose or too tight, he could adjust it for you. اگر حالا اون لباسی که دارین حالا خیلی تنگ باشه یا خیلی گشاد باشه، اون براتون سعی میکنه فیتش کنه. So for him working with leather though, I'm just going to use that as the example. If he's making leather purses, for example, he would want to make a prototype of a bag and test it in like sales or in a survey of like which design would you purchase. به فرض مثال اگه این شخص بخواد حالا یه کیف دستی درست بکنه، یه مدل حالا با یه جنس دیگه میسازه که ببینه چجوری در میاد و اینکه حالا چه دیزاین چه طرحی رو بیشتر دیگران علاقه دارن بهش. Knowing who your market is, like for me, I don't have a lot of purses because I like purses that I can just put on and like not have to stress about and hold a lot, that are like a nice design that I can kind of take with everything. به فرض مثال برای من اون کیفای کولی یا دستی رو استفاده میکنم که بتونم بذارم رو شونم و همه جا با خودم ببرم و نگران این نباشم که کجا میذارمش. I know like big tote bags that you kind of like wear around your arm are very popular. I personally don't like them because I feel like it cuts off the circulation in my arm. میدونم حالا کیفایی هستن که خیلی بزرگ هستن و روی مچ دست قرار میگیرن یا روی شونتون، ولی خب من به شخص علاقه بهشون ندارم، چرا که فکر میکنم اون گردش خونم رو به تأخیر میندازه. But there are also purses that are just very flowery and extravagant and things like that that people use for a one-time occasion. You would want to figure out, are you marketing to people who don't want to pay a lot for a cute purse or are willing to pay more for a purse they can use for everything? و اینجا یه سری اطلاعات به خصوص سر بخوام بهتون بدم اینه که حالا کیفایی هستن که روش گل هست یا تزیینات خاصی داره و باید اینو مد نظر قرار بدیم که حالا ما بیشتر هزینه میکنیم برای کیفی که با این جزئیات هست یا کیفی که با خودمون همه جا میتونیم ببریم. An online store, you almost have more liberties that you can take because you could be selling to people all over the world. But if you're a storefront in Glasgow, you might want to have designs that are more like sleek and European in style. اگر شما فروشگاهتون اینترنتی هست، خیلی دستتون بازتره و میتونین حالا به جای دیگه هم، به شهر و کشورهای دیگه هم
فروش داشته باشین و این دستتون رو باز میذاره، ولی خب اگه داخل گلاسگاه هستین باید سعی کنین با توجه به علاقمندی های اشخاصی که اینجا زندگی میکنن بیشتر اروپایی باشه، خیلی ساده، حالا مواردی که اینجا میپسندن باشه. Yeah. So all things to consider. And those are things you don't find out unless you test your assumptions and prove them wrong or correct. این مواردی هست که شما به هیچ وجه بهش دسترسی پیدا نمی‌کنین مگر اینکه بررسیش کنی که متوجه بشین اون فرضیات شما صحیح بوده یا اینکه غلط بوده. So yeah, after you get that feedback, make adjustments and pivot if you need to. بعد از اینکه این اطلاعات رو دریافت کردین، در صورت نیاز اون تغییرات لازم رو ایجاد بکنین. حالا اگه لازم باشه نقطه توجهتون رو تغییر بدین یا اون چیزی رو که مردم میخوان ارائه بدین. And then retest your hypothesis after you make changes. و بعد از اینکه اون تغییرات رو ایجاد کردین دوباره تست کنین، دوباره اون موارد تست رو انجام بدین. It's kind of like you're making a funnel. There'll be lots of people initially who you'll interview, and then as you find like who your market is, you tailor more stuff to them. And like this is ultimately the people you're selling to. با بازار یا فروش اینجوری هست که شبیه یه دونه فانل باشه، یه دونه از این چیزی که کشیدن باشه، اون قسمت بالا تعداد خیلی زیادی شاید باشن، همونجوری که میریم پایین اون محدوده‌ای میشه که شما فروشتون هست، یعنی اونایی که تو قسمت پایین تر قرار میگیرن اون محدوده فروش شما هستن. So again, this is the same with testing your hypothesis and then retesting. First, you're testing all these people out here who may or may not be interested in your product. And then you're interviewing all of those people that said, yes, I do think I'd use this product. And then you're catering it to exactly what they need. این دقیقاً مثلا اون تست و فرضیات هست. اول میایم به یه جمع خیلی بزرگ اینو ارائه میدیم، ببینیم کیا علاقه‌مندن. بعد که متوجه شدیم کیا علاقه‌مندن، میریم به طور خاص فقط به اشخاصی که این مایل هستن هزینه پرداخت کنن برای دریافت سرویس و خدمات ما، به اونها میایم این سرویس رو ارائه میدیم، چرا که یه درآمد خیلی بزرگتر برای ما در بر خواهد داشت. And something positive and negative feedback are both equally important. So if you're asking people for their opinion, make sure you're providing like an unbiased atmosphere where they feel like they can tell you honestly, like, I think this idea is horrible. سعی کنید اون نظریات، اون بازخوردها، اون انتقادات اشخاص رو چه خوب چه بد هر دو رو با آغوش باز بپذیرین، چرا که هر دوش به یه اندازه برای شما میتونه مفید واقع بشه و سعی کنید وقتی که تست میکنین یه محیطی رو ایجاد کنید که بتونن به راحتی به شما حالا نظرشون رو بدن، نگرانی نباشن که چی بگن. Overly agreeable people who don't want to hurt your feelings are also useless at giving feedback. So if your grandma, for instance, is just like, thinks you're the best thing since sliced bread and wouldn't want to hurt your feelings, you may not want to interview her. اشخاصی که اطراف شما هستن، معمولا اونایی که نمیخوان دل شما رو بشکنن یا به شما آسیبی برسونن، اشخاص مناسبی نیستن که فرضیاتتون رو به اون اشخاص تست کنید. مثلا اگه مادر بزرگتون بخواین نظر بگیرین، این نظر خوبی نیست. Lastly, again, validating your idea, proving there's a need and that there are people who are willing to pay for your product. و دوباره اون اعتبار سنجی هست که در آخر میاد، بیایم بررسی کنیم که مشکل چی بوده، راه حل ما چی بوده، اشخاصی که بهش نیاز دارن کیا هستند. So yeah, once you've proven there are people willing to pay for your product, next what you do is like you start developing out all of the logistics. بعد از اینکه همه این موارد رو نظرسنجی کردین و تمام اطلاعات مورد نیاز رو
جمع آوری کردین، اون زمانی هست که شروع میکنین حالا مسائل منطقی و واقعی، دنیای واقعی رو بهش اضافه میکنین. So next week's lesson is about the business model canvas, which is abbreviated BMC. هفته آینده در رابطه با مدل بیزینس کنوسی میخوایم صحبت بکنیم. So after we do that, we're going to test again and then just never stop making changes. و هفته دیگه وقتی که اینو بررسی کردیم، وقتی که اینو انجام دادیم دیگه نیاز نیست تغییراتی ایجاد بکنیم. So your homework for this week is اون کاری که این هفته از شما میخوام انجام بدین این هست که if you have a business idea that you really want to get up off the ground and like develop and like physically start your own business, experiment with this process this week. اگر شما شخصی هستین که میخواین بیزنس خودتون رو شروع کنین و یا ایده ای دارین که میخواین به مرحله عملی برسونینش، شما رو تشویق میکنم که توی این هفته پیش رو این مراحل رو طی بکنین.